فریبا هستم، مدرس ادبیات با بیش از 20 سال سابقه تدریس. پژوهنده نامه باستان که از پهلوانان زند داستان، چنین گفت که آیین تخت و کلاه کیومرث آورد و او بود شاه. کیومرث شد بر جهان کدخدای، نخستین به کوه اندرون ساخت جای. سر بخت و تختش برآمد به کوه، پلنگینه پوشید خود با گروه. پسر بد مر او را یکی خوب روی، هنرمند و همچون پدر نامجوی. سیامک بدش نام و فرخنده بود، کیومرث را دل بدو زنده بود. به گیتی نبودش کسی دشمنا، مگر بدکنش ریمن آهرمنا. یکی بچه بودش چو گرگ سترگ، دلاور شده با سپاه بزرگ. همی گفت با هر کسی رأی خویش، جهان کرد یکسر پرآوای خویش. من توی این برنامه میخوام یکی از داستانهای شیرین شاهنامه فردوسی رو براتون بازگو کنم. ما هر وقت اسمی از شاهنامه میاد فکر میکنیم فقط باید قصه رستم و سهراب و زال و سام و از این صحبت ها باشه، ولی شاهنامه داستانش با پادشاهی کیومرث شروع شد. پس من بر خودم واجب دیدم که از پادشاهی کیومرث شروع کنم و قصه ها رو یکی یکی با هم دیگه مرور کنم. کیومرث اولین پادشاهی که اسمش در کتاب شاهنامه فردوسی اومده. پادشاهی بود که مردم از دستش خیلی راضی بودن. به مردم سخت نمی گرفت، اذیتشون نمی کرد، مثل یک دوست بود باشون و اصلا اهل جنگ نبود، ولی ارتش نیرومندی داشت که اگر کسی میخواست به مردمش حمله کنه در مقابلشون به جنگ میرفت. مردمش رو به کوهستان برد و اولین بار بود در تمام دنیا که تاج پادشاهی رو بر سر گذاشت و بر تخت پادشاهی نشست. در اصل میشه بگیم کیومرث اولین پادشاه جهان بود. بر 7 کشور تسلط داشت. خلاصه خودش لباس پلنگی میپوشید و به مردمش هم لباس پلنگی داد. این نشان اقتدار کیومرث بود که اینقدر پلنگ شکار کرده بود. مردم به خوشی زندگی میکردن تا اینکه یک روز سروش که یک فرشته آسمانی بود اومد و گفت کیومرث، یک دشمن داری تو خیلی انسان خوبی هستی، همه دوستت دارن، ولی این دشمن بد نیت و بد طینت با پسرش در یک سرزمین دور قصد تو رو کردن که بکشن و حکومت رو ازت بگیرن. گفت چرا؟ گفت نمیدونم، خیلی بد طینته، اون همش از تو اسم میبره، به مردمش میگه باید اونا رو نابود کنم و از این حرفا. تو بیا یه ارتش قوی بساز و برو به جنگ این دشمن بد طینت. گفت باشه. رفت و وزیر وزرا و فرزنداشو جمع کرد و خبر رو بهشون گفت. سیامک پسر نیرومند و جوان و خیلی خوشتیپ کیومرث گفت پدر رخصت بده من برم به جنگ این دیو اهریمن. پدر گفت باشه. اونو کرد فرمانده ارتش و اونا رو گسیل کرد به سمت دشمن اهریمن. جنگ سختی در گرفت. سیامک بیامد برهنه تنا، برآویخت با پور آهرمنا. فگند آن تن شاهزاده به خاک، به چنگال کردش کمرگاه چاک. بعد از مدتی ارتش کیومرث شکست خورد و سیامک کشته شد و بدنش تکه تکه و قلبش رو در آوردن. ارتش با نگرانی و ناراحتی و زاری به طرف سرزمین کیومرث برگشت. خبر دادن که این بلا سرشون اومده. همه مردم کیومرث عزاداری رو شروع کردن. براشون خیلی سنگین بود، خیلی ناراحت کننده بود که از این دشمن اهریمن و پسرش شکست بخورن. 1 سال گذشت. یک روز
باز سروش اومد و گفت کیومرث دست بردا، تو مرد خیلی غیوری هستی، نباید اینجوری خودتو ببازی، باید از مردمت حمایت کنی، باید بری و این اهریمن رو نابود کنی. سروش اونا خیلی قوی هن، اونا دیو صفتن. گفت نگران نباش، این بار من و تمام فرشته ها و شیران و پلنگان و ببران همه در خدمت تو هستیم و در رکابت می جنگیم. سروش خودش به احترام این پلنگین پوش لباس پلنگی می پوشید. خلاصه اون خوشحال شد و رفت به اطرافیان اطلاع داد و این بار هوشنگ پسر سیامک که پدرشو از دست داده بود توی جنگ قبلی اعلام آمادگی کرد. گفت پدر بزرگ، حق منه که برم و این دیو رو نابود کنم. شد فرمانده ارتش کیومرث. پدر بزرگ اونها رو راهی کرد به طرف سرزمین دیو اهریمن. جنگ سختی در گرفت، ولی این بار سپاه کیومرث که مردان جنگی قوی و فرشته ها و شیران و ببران و پلنگان در رکابش بودن پیروز شدن و دیو بدسیرت و پسرش نابود شدن. مردم سرزمین اون دیو خیلی خوشحال شدن. چرا؟ چون از زیر ظلم و ستم اون در می رفتن و به آرامش مردم سرزمین کیومرث می رسیدن. با آغوش باز آنها رو پذیرفتن و خوشحال و شاد جشن برپا کردند. کیومرث بعد از این پیروزی مجلسی برپا کرد و تمام بزرگان و فرمانده‌ها و پهلوانان و اینا رو همه دعوت کرد و گفت بعد از من هوشنگ پادشاه. مردم همه شاد باش گفتن. مدت کوتاهی نگذشت و کیومرث دار فانی را وداع گفت. بعد از مراسم خاکسپاری کیومرث هوشنگ بزرگا رو جمع کرد و خبر پادشاهی خودش رو اعلام کرد و راه و رسم خودش رو اعلام کرد که من میخوام چه اهدافی رو برای مردمم اجرا کنم. جهاندار هوشنگ با رأی و داد، به جای نیا تاج بر سر نهاد. چو بنشست بر جایگاه مهی، چنین گفت بر تخت شاهنشهی. که بر 7 کشور منم پادشاه، جهاندار پیروز و فرمان روا. پادشاه اون 7 اقلیم شد. هوشنگ در طی تمام پادشاهیش به احدی ظلم نکرد. همه رو دوست داشت. نهرها رو جاری ساخت. کشاورزی و آبیاری رو برای تمام مردم فراهم کرد. کانالایی ساختن. خلاصه اینکه سرزمین بسیار آباد شد. 40 سال پادشاهی هوشنگ به طول انجامید. بعد از هوشنگ پسرش طهمورث به پادشاهی رسید. امیدوارم این داستان که اولین داستان شاهنامه فردوسی بود براتون خیلی جذاب و دلنشین بوده باشه. ایام به کامتون و موفق باشید. نگه کن که این نامه تا جاودان، درفشی بود بر سر بخردان. بماند بسی روزگاران چنین، که خوانند هر کس بر او آفرین.